من امروز میخوام لازانیای وگان درست کنم. اینا رو توی این دستگاه با این رنده به صورت گرد گرد خورد کردم. گوجه فرنگی بزرگ یه دونه پیاز متوسط و حدوداً 1 کیلو قارچ. قبل از اینکه روغن بریزم میذارم توی مایتابه تا یک کمی آبش تبخیر بشه و بعداً بهش روغن و ادویه و نمک رو اضافه میکنم. که میبینید این الان تقریبا میشه گفت که پزید و به نظر من نیازی به روغن نداره، چون همینطوری میتونیم بین لازانیا ازش استفاده کنیم. فقط این ادویه رو اضافه میکنم، ادویه ایتالیاییه. توی سالاد و پاستا و کلا اینجور چیزا میتونیم از این استفاده کنیم. و یک کمی هم زردچوبه اضافه میکنم. خب اینو هم میزنیم و الان من بهش نمک رو اضافه میکنم. نمک بهتر. و از این خامه که برای غذا از این استفاده میکنم، توی همین بهش اضافه میکنم و دوباره بین ورقهای لازانیا هم اضافه میکنم. خب اینو هم ورقهای لازانیا گوجه فرنگیه و این اسفناجه و نوشته توی هر کدوم 27 تا 30 عدد از این ورقه ها هست. من میخوام اینا رو به صورت ترکیبی نصفش کنم. گوجه فرنگی و لازانیا رو هم که باید الان اسفناج رو ببخشید. چیندم و شما هم میتونید هر طوری که دوست دارید بچینید. و این یه پنیر وگانه که دودیه. از برای بینش و روی لازانیا میخوام از این استفاده کنم و به این صورت تا آخر ادامه میدیم. دومه همینطور ادامه میدیم. آخر دیگه لایه آخر رو چیندیم و دوباره خامه غذا بهش اضافه میکنیم و روشو پنیر میذاریم. روش هم اگه ادویه بخوایم میریزیم. لایه آخر روش از اینا اضافه میکنیم. ادویه پیتزا که داخلش آویشن، ریحون و مرزنجوش یا مرزنگوش داره. یه سبزی کوهیه. کافی. حالا توی بشقابم گذاشتم، عکسش رو بهتون یا حالا فیلمش رو نشون میدم.